درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. بهنام رجوی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت ششم از فصل ششم دوره آموزش حسابداری مقدماتی. ما در این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون ساختار شرکت‌های تولیدی هستش. قراره که این جلسه یه شناخت نسبتاً کلی نسبت به ساختار شرکت‌های تولیدی پیدا کنیم. یه تعریف کلی داشته باشیم از شرکت‌های تولیدی یا تو پرانتز فعالیت صنعتی. شرکت‌های تولیدی به شرکت‌هایی گفته میشه که ماهیت کالاهای خریداری شده رو تغییر میدن و طی یه پروسه به نام تولید اون ماهیت تغییر میکنه، بعدن اون کالایی که ازش حاصل میشه رو به فروش میرسونن. در واقع باز بخوایم خیلی کلی تر بهش نگاه بکنیم اینطوریه که میان مواد خام رو میخرن، میبرن تو خط تولید، کالای محصول خودشون رو تولید میکنن، بعدا محصولات خودشون رو به فروش میرسونن. شرکت‌های تولیدی یه ویژگی خاصی که دارن اینه که تنوع فعالیتی بسیار زیادی دارن. یعنی ما تقریبا به تعداد اون ماهیت محصولهایی که داریم میبینیم شرکت تولیدی داریم که اینا رو داره تولید میکنه و معمولا تنوع بیشتری دارن نسبت به شرکت‌های بازرگانی. چون مثلا شما یه سوپرمارکت رو در نظر بگیرین، یه مجموعه بازرگانیه، ولی همین سوپرمارکت که یک مجموعه هستش و یه فعالیت داره 4000 قلم 5000 قلم کالا داره. این 4-5000 قلم ممکنه مثلا 300-400 تا 500 تا شرکت پشتش باشه و این همش خلاصه میشه به یه سوپرمارکت، یه فروشگاه. برای همین تولیدیا تنوع بسیار بسیار زیادی دارن و خیلی گسترده هستن. یه ویژگی کلی دیگه دارن اینه که حالا تو جمله بالا اینو تکرار کردیم، نمیدونم چرا دوباره اینو نوشتم، ماهیت کالاها رو تغییر میدن، بعداً به فروش میرسونن، مواد خام میخرن، تولید میکنن و میفروشن. انواع شرکت‌های تولیدی رو با هم چند تا بریم. شرکت‌هایی که تو حوزه مواد غذایی فعالیت میکنن، روغن تولید میکنن، مثلا هر صنعت غذایی دیگه، هر چیزی که باشه میتونیم تولید محسوبش کنیم. شرکت‌های خودروسازی، شرکت‌های دامداری و دامپروری، کارگاه‌های تولیدی، محصولاتی که حالا میتونه چوبی باشه، فلزی باشه، دکوری باشه، هر مدل محصولی که داره توی یه پروسه‌ای تولید میشه. بچه‌ها ذهنتون اینجوری باشه، سری مثلا رفتید توی مجموعه دیدید که خب یه سری دارن کالا از اونور میخرن، این کالا میاد اینور، یه سری کارا روش انجام میشه، تبدیل میشه به یه کالای جدیدی، میگن تولیدی. ببینید اصلا تو حسابداری اینجوری فرض کنید ما اگه بخوایم صرفاً یه کالایی رو بسته بندی کنیم، یعنی اصلا تغییرش هم ندیم، یه تیکه چوب بخریم، یه تیکه چوب، این چوبه رو بدون اینکه هیچ تغییری توش بدیم فقط یه نایلون بکشیم روش، این هم میشه فعالیت تولیدی. یعنی معیار و اون خط مرزی که بین بازرگانی و تولیدی شما قرار میدید در حد همون بسته‌بندیه باشه. حالا شاید بگید خب تو اکثر شرکت‌های بازرگانی داره این بسته‌بندی انجام میشه، پس اونا رو هم باید بریم مثلا با تولیدی حساب بکنیم. بچه‌ها ببینید خب این حسابداری تولیدی بودن یا بازرگانی بودن خیلی ملاک نیست. یعنی شاید ما الان که داریم مثلا حسابداری رو یاد میگیریم یه سری دسته‌بندی‌ها داریم، حسابداری بازرگانی، تولیدی، خدماتی، پیمانکاری و اینا، ولی در اصل بچه‌ها اون اصطلاحاً خارجی‌ها رو دیدیم بهش میگن بیگ پیکچره، اون تصویر نهایی که حسابداری قراره به هر مجموعه‌ای بده، کاری نداره که فعالیتش چیه، کار به این داره که اون رویدادها و سناریوهای یه شرکت، یه مجموعه در قالب اون کدینگ حسابداری و رویدادهایی که دارن بگنجه. حالا اون شرکت شاید مثلا بگه من بازرگانی هم دارم، یه بسته‌بندی نایلونی هم انجام میدم، ولی کدینگ هم بازرگانیه، اون بسته‌بندی‌ها رو میبرم مثلا تو هزینه و اتفاقی هم نمیفته، کارش هم داره انجام میده، ولی مرزتون رو همون بسته‌بندی بذارید. یعنی اگه یه جا رفتین دیدین که یه همچین چیزیه، یه بسته‌بندی میزنن به جنس‌ها، یه لیبلی میچسبونن، این میتونه فعالیت تولیدی باشه. یه ذره میدونم پیچیده صحبت کردم، مثلا فکر کنم جاش نبود که الان بخوام این مباحث رو عنوان کنم، ولی خیلی کلی دیگه. شما اصلا در آینده که حالا انشالله حسابداری رو خیلی کامل تر یاد گرفتید، متوجه میشید که ما
چیزی به اسم حسابداری تولیدی یا بازرگانی داریم، نه که نداشته باشیم، کتابای درسیمون هم حتی اینو میگم، ولی هدف نهایی حسابداری تو هر سازمانی اینه که بیاد مدیریت کنه رویدادهای مالی و گزارش‌دهی کنه، ثبت بکنه. حالا اینکه ما چه رویه‌ای رو به کار میگیریم مهم نیست، مهم اینه که اون رویه جواب بده و گزارش‌های مورد نظر رو بده، از نظر قانونی همه چی مورد قبول باشه، دیگه حله. کارگاه‌های تولیدی که میتونن محصولات تولید بکنن، شرکت‌های مواد غذایی، شرکت‌هایی که مثلا حالت کشاورزی دارن، پرورش قارچ دارن، دامداری‌ها و مرغداری‌ها، هر مجموعه‌ای که داره چیزی رو پرورش میده. خب اینا هم ببینید شاید یه ذره نسبت به مثلا کالاهای دیگه که بی جان هستن اینا یه ذره عجیب‌تر باشن، بگیم مثلا خب اینا چجوری دارن تولید میکنن که خودش داره بزرگ میشه. خب این فرآیندش اینجوریه دیگه، بچه‌ها دارن یه محصولی رو پرورش میدن و خب اون محصول همونجوری که پرورش پیدا نمیکنه، غذا میخواد، خرج داره، نمیدونم اون سوله‌ای که اینا رو داره پرورش میده، همه اینا میشن اون مواد اولیه که داره مصرف میشه تا به محصول برسه. شرکت‌های دیگه‌ای که حالا تو زمینه مثلا صنایع الکترونیکی سیم تولید میکنن، ابزار تولید میکنن، هر چیزی که تولیدی باشه دیگه، من چند تا مثال براتون زدم که ذهنتون بازتر بشه. بریم سراغ ساختار شرکت‌های تولیدی. مثل همه شرکت‌ها از واحد حسابداری شروع می‌کنیم. طبیعتاً واحد تدارکات دارن چون مواد خامشون رو باید سفارش بدن، واحد انبار دارن و میتونن چند تا واحد انبار داشته باشن، چون مثلا اینا اولش که کالا رو میخرن به عنوان مواد اولیه میخرن، بعدن که کالا رو تولید کردن به عنوان محصول میخرن و خب اینجا ممکنه بین انبار مواد اولیه و محصولشون تفکیک قائل بشن. از نظر حسابداری ما تفکیک قائل میشیم، حالا چون اونا بخوان توی مثلا یه محیط این کار رو انجام بدن، چه رو مثلا 2 تا محیط جداگونه از نظر جغرافیایی و مکانی، برای ما مهم نیست. برای ما تو حسابداری این حساب‌های جدایی، یعنی مثلا ما حساب مربوط به موجودی انبار مواد اولیه‌مون جداست، حساب انبار محصول نهاییمون جداست. اینا واحد تولید هم دارن، یه سری کالا میرن تو خط تولید، در مسیر تولید شدن قرار میگیرن و تولید میشن. واحد خزانه دارن طبیعتاً و واحد فروش هم دارن. خب ببین بچه فرقی نداره، شرکت تولیدی یه جورایی تو دل خودش فعالیت بازرگانی هم داره، چون اگه نفروشه که نمیتونه کسب سود کنه. تولیدیا تفاوتشون با بازرگانی‌ها اینه، میخرن تغییر میدن بعد میفروشن، بازرگانی‌ها میخرن میفروشن. و اینجا هم خب ما تمامی اون واحدهای مربوط به بازرگانی رو داریم، حتی بهای تمام شده کالای فروش هفته‌مون هم داریم. بهای تمام شده کالای تولید شده میاد اضافه میشه بهش، اون واحد تولید میاد اضافه میشه. نمیخوام خیلی وارد جزئیات حسابداری بهای تمام شده یعنی حسابداری صنعتی یا حسابداری تولیدی بشم، صرفا یه تصویر کلی داشته باشین تا حالا در آینده ما هی تکمیل ترش بکنیم و شما تجربیات بیشتری یا دانش بیشتری از این ویدیوها کسب بکنین. مثل تمامی کسب و کارها 2 تا نقش طرف حساب هستن که برای شرکت‌های تولیدی مهمن. یکی تامین کننده است، یکی مشتریه. خب شرکت تولیدی برای اینکه بتونه فعالیت تولیدی خودش رو انجام بده به مواد اولیه نیاز داره، درخواست میده از تامین کننده، مواد اولیه رو درخواست خرید میکنه، تامین کننده براش فاکتور میفرسته، شرکت تولیدی پرداختش رو انجام میده و اون تامین کننده هم ارسال میکنه به انبار مواد اولیه کالاها رو. شرکت تولیدی برای اینکه بتونه خب کالاها رو بفروشه بعد اول تولیدشون کنه، مواد اولیه رو میفرسته به خط تولید، از خط تولید وقتی تولید شد کالاهای نهایی میاد به انبار محصول نهایی، بعد این ور مشتریه که این ور وایساده میاد یه درخواست خرید میده، فاکتور براش میفرستیم، مشتری پرداخت میکنه، کالا بهش تحویل میشه. این خیلی خلاصه است بچه‌ها، یعنی واقعا دیگه خیلی چیز شسته رفته و کلیه. هدف منم واقعا همینه، دوست ندارم یه دفعه بپرم وسط مثلا رویدادهای انبار و فروش و اینا. میخوام اول خیلی کلی ارتباط بین واحدها رو ببینید، بعدن کم کم با هم دیگه وارد داستان رویدادهای مربوط به این بخشا بشیم. در نهایت چیزی که اتفاق میفته اینه که واحد حسابداری میاد تمامی رویدادهای مالی که توی این واحدها اتفاق میفتن شناسایی میکنه. بچه‌ها یه نکته خیلی مهم ببینید، چه واحد تدارکات وقتی درخواست خرید میده و فاکتور میفرسته،
چه اون پرداخت فاکتوری که توسط ما به تامین کننده انجام میشه، چه ارسال کالا به انبار مواد اولیه، از انبار مواد اولیه به تولید، از تولید به انبار محصول نهایی، بعدم که حالا فاکتور و فروش و تحویل مشتری و اینا، همشون رویداد مالی هن. و همه این رویدادهای مالی باید در بخش حسابداری در قالب سند حسابداری ثبت بشه. یعنی هدف من اصلا این بود که بیام بگم که یه سری چیزا داره تو واحدهای مختلف انجام میشه و اینا از نظر حسابداری باید اون اثرشون رو در قالب سند حسابداری در بخش مالی و حسابداری بذارن. حسابداری هم داره رویدادهای مالی سایر واحدها رو کنترل میکنه، هم خودش یه سری وظایف داره، مثل حسابداری حقوق دستمزد کارکنان، مثل حسابداری اموال و دارایی‌ها، مثل کنترل سایر واحدها، امور قانونی و مالیاتی و مدیریت هزینه‌ها که حالا تو من قسمت‌های قبلی هم همینو تکرار کردم و متاسفانه باید دوباره تکرار کنم چون همینه دیگه. یعنی واحد حسابداری تو هر مجموعه، حالا چه خدماتی، چه بازرگانی، چه تولیدی، چه پیمانکاری، یه سری کاراش همیشه هستش. اون بحث‌های مالیاتی و بیمه و حقوق دستمزد و اموال و اینا همیشه هست. بچه‌ها به این دوتا بخش میگن حسابداری انبار، به بخش وسطش میگن حسابداری صنعتی که اونجا ما میایم بهای تمام شده کالا رو به دست میاریم. میخوام تفکیک کنم تو ذهنتون، اگه جایی شنیدین حسابداری صنعتی یعنی اون بخشی که اونجا اتفاق میفته. مثلا اون کسایی که حسابداری صنعتی بلدن حسابداری انبار هم باید بلد باشن، ولی اتفاقاتی که در خط تولید میفته و یه مواد اولیه مصرف میشه، کالای نهایی تولید میشه، اون کالای نهایی با چه قیمتی تولید شده، یه دستمزد و سربار و یه سری هزینه ها داریم، اینا همش باید توی اون خط تولیده و حسابداری صنعتی محاسبه بشن که بیشتر دیگه بهش نمیپردازم فعلا. به این بخش میگیم حسابداری خزانه و به این بخش میگیم حسابداری فروش و در نهایت به بخش وسط هم که حسابداری حقوق دستمزد، دارایی‌ها، هزینه‌ها. یعنی اون من از نظر رویدادی اومدم براتون دسته‌بندی کردم و شاید قسمت قبلی اینو نگفتم. ببینید رویدادی دسته‌بندی شده، مگر همه رویدادها در بخش وسط انجام میشه، ولی خواستم بگم مثلا اون فعالیتایی که تو انباره بهش میگیم حسابداری انبار، ولی در نهایت واحد حسابداریه که میاد سند میزنه، انباردار نیست که میاد سند میزنه یا فروشنده نیست که میاد سند میزنه. هرچند یه سری تقسیم وظایف روی نرم افزارها هست که اونم بهش میرسیم. بچه‌ها به کلیت کارم که میگن حسابداری شرکت‌های تولیدی، کسی که حسابداری شرکت‌های تولیدی کار میکنه به همه این بخشا باید مسلط باشه از نظر حسابداری. حالا مثلا ما به جز حسابداری، حسابدار باید مالیات بدونه، بیمه بدونه، قانون کار بدونه، قانون تجارت بدونه و حسابداری هم بدونه تا بتونه مدیریت مالی شرکت تولیدی رو به صورت کامل به عهده بگیره. خب مثل جلسات گذشته قراره که در جلسه بعدی ساختار شرکت‌های تولیدی رو در قالب کدینگ حسابداری با هم دیگه ببینیم. ممنون که تا اینجا همراه من بودین. ازتون درخواست میکنم اگه دوست داشتید ویدیوهای بیشتری از مجموعه حساب تویوب ببینید، میتونید ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. اگر سابسکرایب بکنید نوتیفیکیشن براتون میاد، ویدیوهای جدید رو میتونید مجدد تماشا بکنید. در قسمت قبلی ما کدینگ شرکت‌های بازرگانی رو داشتیم. در قسمت بعدی قراره که ساختار و فرآیند شرکت‌های تولیدی رو در قالب کدینگ حسابداری با هم دیگه بررسی کنیم. اون حساب‌هایی که در حسابداری تولیدی قراره یعنی استفاده میشن رو من قراره بهتون توضیح بدم. تا جلسه بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.